برای انتقال بتون از تراک میکسر استفاده میکنن. همین ماشینی که تو تصویر میبینین معمولا بین 6 متر تا 9 متر مکعب میتونن بتون جابجا کنن. در مورد انتقال بتون با تراک میکسر در مبحث 9 مقررات ملی ساختمان بند 9825 نکته رو میگه در مورد زمان انتقال و میگه که زمان انتقال بتون با تراک میکسر رو به 45 دقیقه محدود کنیم. یعنی زمان بیشتر از 45 دقیقه مجاز نیستیم. این ماشینی که تصویر میبینید ماشین دکل پمپ بتون هست که تشی داره همونجوری که میبینید و تراک میکسر میاد بتون رو تو این قسمت تخلیه میکنه. توسط 2 تا پیستون قوی این بتون از توی لوله ها منتقل میشه به پای کار ما. دقیقا از اینجا شروع میشه، لوله ها میره تو قسمت دکل ها و از توی دکل ها لوله به همین صورت ادامه پیدا میکنه تا پای کار. تراک میکسر موقعی که بتون رو داره حمل میکنه دیگش به یک سمتی میچرخه و موقع تخلیه باید برعکس بچرخونه، یعنی در خلاف جهت چرخش باعث میشه که بتون تخلیه بشه. همزمان که بتون داره تخلیه میشه پمپ میشه داخل فندسیون. موقع بتون ریزی باید حواسمون به قالب بندیمون هم باشه، یعنی فشار بتون ممکنه جای قالب بندی رو تحت فشار قرار بده و از جای خودش خارج بشه. بنابراین دقت کنین حواستون به قالب بندی ها باشه که اگه دیدین کوچکترین تنشی در قالب ها ایجاد شد همون موقع قالب ها رو محکم کنین. این پمپ دکل توسط این ریموت کنترلی که توی تصویر می‌بینید کنترل میشه، یعنی عملیات تخلیه بتون و قطع و وصل اون و همچنین جابجایی خود لوله‌های دکل رو انجام میده. در خیلی از پروژه‌ها یک سری مواد افزودنی بتون اضافه میشه که با توجه به شرایط پروژه هست. مثلا اینجا از روان کننده قرار استفاده بشه. این ماده رو با توجه به درصدی که خود کارخونه تعیین کرده در بروشور اون ماده افزودنی میتونیم به بتون اضافه کنیم و معمولا موقعی که تراک میکسر میاد داخل تراک میکسر تخلیه میشه و همزمان مخلوط میشه با بتون. در مورد مواد افزودنی که قرار توی بتون اضافه کنیم مواد مختلف وجود داره. بعضیشون تک منظوره هستن و بعضیشون چند منظوره. دلیل تک منظوره بودنشون اینه که فقط روی یکی از خواص بتون تأثیر میذارن. مثلا ممکنه فقط روان کننده باشن، بعضیا ممکنه هم روان کننده و هم ضد آب کننده باشن، یعنی ممکنه چند تا کارو با هم دیگه انجام بدن. به اینا میگن چند منظوره. پس مواد افزودنی کلا دو مدلن، یا تک منظوره هستن یا چند منظوره. و اگه تو خود مبحث 9 بند 9351 رو نگاه کنید در مورد میزان مصرفشون یه نکته میگه حداکثر میزان مصرف مواد افزودنی 5% وزنی سیمانه. به طور مثال اگه عیار بتون ما 350 کیلوگرم در متر مکعب باشه، یعنی تو هر متر مکعب 7 تا کیسه سیمان مصرف شده. 7 تا هر کیسه سیمان
50 کیلویه، پس 7 تا 50 کیلو میشه 350 کیلوگرم در متر مکعب. حالا شما میتونید حساب کنید که 5% 350 کیلو چقدر میشه. یعنی شما توی 1 متر مکعب میتونید حد اکثر 5% مواد افزودنی رو اضافه کنید. البته من تو تمام مواد افزودنی که تو بروشورها دیدم حد اکثر تا 1.2% معمولا نوشتن، یعنی به اون حتی 2% هم نمیرسه، همشون زیر 5% هستن. ولی به هر حال شما باید تو بروشورها نگاه کنید، خودشون ذکر میکنن که این ماده افزودنی قراره چند درصد شما اضافه کنید. البته بعضی مواد افزودنی هست مثل ژل میکروسیلیس، اونا معمولا بین 5% تا 8% وزن سیمان رو ذکر کردن، ولی مابقی افزودنی‌های بتون معمولا زیر 5% هستن. تو این بند نکته دیگه هم میگه اگر مواد افزودنی شما از کلورید کلسیم استفاده شده باشه، فقط توی بتون‌های بدون فولاد میتونه استفاده کنید و حد اکثر مقدارش هم نوشته 2% وزنی سیمان. پس ماده افزودنی که خریداری میکنید رو روش دقت کنید که نوشته باشه فاقد کلورید کلسیم. این پمپ دکلی که اینجا استفاده شده 37 متریه، یعنی طول کل این پمپ دکل 37 متره که میتونه تقریبا تا یک ساختمان 5 طبقه رو بتون ریزی کنه. پمپ‌های دکل 42 متری هست، 56 متری هم هست، یعنی خیلی طولای متفاوتی هم وجود داره. گاهی اوقات تا تراکمیسر بخواد بیاد از محل بتون آماده تا پای کار، برای اینکه بتون توی لوله‌های پمپ دکل خوش نشه، به این صورت دوباره پمپ رو میچرخونه تو قسمت تشت خودش و بتون رو تخلیه میکنه در قسمت تشت و اینجوری باعث چرخش بتون توی لوله ها میشه.